سلام و درود میگم خدمت همه دوستان و همراهان همیشگی ما. سال هاست که قبل از خواب و زمانی که به رخت خواب میرم تلفن همراهمو بر میدارم، هدفونامو تو گوشم میگذارم و به پادکست های آهنگ هایی که از قبل انتخاب کردم گوش میدم. حتی بعضی وقتا شب خواب همین آهنگ و پادکست ها رو میبینم. اما شاید هیچ وقت به این فکر نکرده بودم که حتی در خواب هم میشه چیزهای جدیدی یاد گرفت. یادگیری در خواب خودش رویاییه که تعبیر اون در جهان امروز بهره‌وری ما در زندگی روزمره رو به شکل چشمگیری افزایش میده. حالا بیایید با هم ببینیم که این ادعا تا چند اندازه صحت داره و چگونه میتونیم این تکنیک رو به عنوان یکی از مراحل یادگیری به زندگی خودمون اضافه کنیم. سال هاست که محققان و دانشمندان به دنبال اون هستن که بفهمن آیا مغز ما و به خصوص حافظمون در هنگام خواب همون عمل کرد و فعالیتی رو داره که در زمان بیداری از اون شاهد هستیم؟ چنین چیزی در صورت صحت میتونه زندگی بشر قرن 21 رو متحول کنه. از اونجایی که مشکلات و کارهای روزمره زندگی تقریباً زمان زیادی رو برای یادگیری ما باقی نگذاشتن، اگر این ادعا درست باشه، میتونیم برای یادگیری روی زمانهایی حساب باز کنیم که خواب هستیم. قبل از مشخص شدن درستی این ادعا، بد نیست بدونید که مغز ما هنگام خواب هم به فعالیت خودش ادامه میده. در واقع دلیل بسیاری از خوابهای ما در طول شب، پردازش اطلاعات همون روز به وسیله مغزه. اما سوال اینجاست. چگونه میتونیم این چالش رو برای خودمون به یک فرصت طلایی تبدیل کنیم؟ اخیراً تحقیقی انجام شد که نشون میده یادگیری در خواب خیلی هم دور از ذهن نیست. در واقع در آزمایشی که در آلمان انجام شد، به 41 نفر از شرکت کنندگان یک زبان ساختگی آموزش داده شد. سپس معنای کلمات این زبان رو به آلمانی به شرکت کنندگان آموزش دادن. در مرحله بعد این لغات و معنای مربوط به اونها رو قبل و در حین چرت زدن اونها درون گوششون قرار دادن. نتیجه اما چیز جالبی بود. بیشتر این شرکت کنندگان قادر بودن معنای این کلمات رو به یاد بیارن، حتی با اینکه یادشون نمی اومد قبلا اونها رو کجا دیده یا شنیدن. دکتر مارک زوست که خودش از برگزار کنندگان این آزمایشه میگه مغز در حالت خواب قادر اطلاعات جدید رو رمزگشایی کنه و به خاطر بسپاره. حتی میشه گفت که مغز ما در هنگام خواب میتونه مسیرهای ارتباطی جدیدی هم بسازه. برخلاف تصور بیشتر ما، مغز ما هنگام خوابیدن از کار نمیفته و به فعالیت خودش ادامه میده. علاوه بر اون، مغز ما در هنگام خواب به نوعی شستشو پیدا کرده و مواد سمی از اون زدوده میشه. به این ترتیب احتمالاً ابتلا به اختلالات حافظه مثل آلزایمر هم به شدت کاهش پیدا میکنه. اما نکته مهمتر اینه که در هنگام خواب خاطرات و اتفاقات موجود در مغز ما دوباره تکرار میشن. در واقع نورون‌هایی که وظیفه حفظ و ذخیره این خاطرات رو دارن به مغز دستور میدن که یک بار دیگه و این دفعه با سرعت بالا تمام اتفاقات و خاطرات روزمره رو برای ما تکرار کنه. این تکرار به ما کمک میکنه تا مطالب و اتفاقات مهمتر رو به حافظه بلند مدت خودمون بسپاریم. از سوی دیگه اطلاعات و خاطرات نه چندان مهم هم از حافظه ما کنار گذاشته میشن. تمامی این مطالعات به ما نشون میدن که مغز ما در خواب متوقف نمیشه. هنگام خواب مغز اطلاعات جدید رو بررسی و دسته‌بندی میکنه. تمام اتفاقات و اطلاعات جدیدی که در طول روز یاد گرفتیم هنگام خواب برای مغز تکرار میشن. هیپوکامپوس که نقش بسیار مهمی در یادگیری و حافظه ما داره، فعالیت و ارتباط خودش با سایر بخش‌های مغز رو قطع نمیکنه. اما حالا به موضوع اصلی خودمون برمیگردیم، یعنی یادگیری در خواب. بیایید به تحقیق گروه آلمانی برگردیم. در این تحقیق محققان سعی کردند تا شرکت کنندگان را در یک سطح مشخصی از خواب نگه دارند. این سطح خواب درست مثل چرت زدن بود. سپس کلمات زبان ساختگی رو درون ذهن اونها
و به کمک یک هدفون پخش کردن و هر کلمه 4 بار تکرار شد. در تمام طول این مدت هم امواج مغزی افراد به کمک دستگاهی که از قبل روی سر اونها وصل شده بود مشاهده می شد. به طور کلی 36 کلمه ساختگی مثل گوگا به معنای فیل درون ذهن اونها تکرار شد. در نهایت، نتایج این تحقیق مهم نشون میده که هیپوکامپوس و قسمتی از مغز که با یادگیری و آموزش زبان در ارتباط هستن کاملا در طول خواب فعال بودن. اما با این حال، هنوز این موضوع ثابت نشده است که این نوع از یادگیری در خواب با تکرار و پردازش اطلاعات و خاطرات روزمره تداخل پیدا میکنه یا نه. اما چیزی که از اون مطمئنیم اینه که شما میتونید در خواب زبان انگلیسی خودتون رو تقویت کنید. حالا میپرسید چجوری؟ الان 3 تکنیک مؤثر رو با هم بررسی میکنیم. تکنیک اول، مطالعه قبل از خواب. یکی از عادات خوب مطالعه که بسیاری از افراد دارن کتاب خوندن قبل از خوابه. مطالعه کردن قبل از خواب نه تنها میتونه از بیخوابی و اختلالات خواب جلوگیری کنه، بلکه باعث یادگیری بیشتر شما در طول زمان خواب هم میشه. همونطور که گفتیم، مغز ما در هنگام خواب اطلاعات جدید رو درون خودش تجزیه و تحلیل میکنه. به این ترتیب، اگر شما قبل از خواب بین 20 تا 30 دقیقه کتابی رو به زبان انگلیسی بخونید، مطالب اون بهتر درون حافظه شما ضبط میشه. اما اگر دوست دارید فایده این کار رو دوچندان کنید، میتونید از کتاب‌های صوتی استفاده کنید. استفاده از کتاب‌های صوتی باعث میشه که تلفظ کلمات جدید انگلیسی هم بهتر در حافظه شنیداری شما ثبت بشه. البته فراموش نکنید که مطالعه کتاب بعد از بیدار شدن هم به همین اندازه مفید و موثره. تکنیک دوم، مرور قبل از خواب. یکی دیگه از تکنیک‌هایی که بیشتر برای حفظ لغات انگلیسی به کار میره، مرور کلمات جدید قبل از خوابه. برای بهره بردن از این ویژگی یادگیری در خواب، میتونید این تمرین رو انجام بدید. هر روز 20 کلمه جدید رو برای یادگیری انتخاب کنید. سعی کنید در طول روز با استفاده از تکنیک‌های حافظه این کلمات رو به خاطر بسپارید. سپس قبل از خواب، یک بار دیگه تمام این 20 کلمه رو مرور کنید. هر روز صبح که بیدار شدید سعی کنید 5 کلمه از 20 کلمه رو به یاد بیارید. این کار رو به قدری انجام بدید تا تمام 15 کلمه باقی مانده رو هم به خاطر بیارید. سپس به سراغ 20 کلمه جدید برید و همین تکنیک رو روی اونها پیاده کنید. میرسیم به تکنیک سوم. قبل از خواب دست به قلم بشید. نوشتن خاطرات روزانه یکی از لذت بخشترین کارهایی که یک فرد میتونه انجام بده. اما نکته جالب اینجاست که شما میتونید با نوشتن خاطرات خودتون به زبان انگلیسی این مهارت رو در خودتون تقویت کنید. کافیه یک دفترچه بردارید و از همین امشب کار رو شروع کنید. هر شب قبل از اینکه به خواب برید، اتفاقاتی که در طول روز برای شما افتاده رو به صورت داستان و به زبان انگلیسی بنویسید. سعی کنید در نوشتار خودتون از اون کلماتی که قرار بوده در طول روز یاد بگیرید استفاده کنید. سپس هر صبح که بیدار شدید، بعد از یادآوری کلمات دیشب، سعی کنید خوابی که شب گذشته دیدید رو هم به زبان انگلیسی بنویسید. هر چند وقت یک بار نوشته‌های خودتون رو با هم مقایسه کنید تا متوجه پیشرفت خودتون بشید. حالا سوال من از شما اینه: شما برای یادگیری زبان از چه تکنیکی استفاده می کنید؟ پیشنهاد شما برای یادگیری سریع‌تر و مؤثرتر زبان چیه؟ پاسختون رو در کامنت ها بنویسید و برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید. ما همیشه منتظر شنیدن نظرات خوب شما عزیزان هستیم. خیلی جالبه. افرادی که روی نیمه پر یا خالی لیوان تمرکز میکنن، مهمترین نکته رو از دست میدن که لیوان قابل پر شدنه. پیروز و سربلند باشید.